جهود کشان، فصل اول. شاهنشاه عالمیان پناه محمد شاه قاجار طاب الله ثراه، هر ساله علی الرسم اوایل تابستان عزیمت به ییلاقات دماوند می فرمود که دفع گرمای سوزان را در خیام گلرنگ و آغوش خانم‌های شوخ و شنگ بگذراند. قبل از حرکت به حمل ملزومات سفر و اثاثیه سلطنت امر نمود. حرم محترم پیش از وقت در ساعتی سعید که منجم باشی معین کرده بود، در تخت روان و کجاوه ها به همراهی و محافظت خواجه سرایان و قلدر آقاسی روانه گردیدند. در این سفر خیریت اثر شاهنشاه بلنداختر به 200 نفر خانم‌های منتخب پری پیکر برای تعیش و خدمت حضور قناعت فرموده، سایر جواری حرم جلالت به شهر تهران در تحت فرمان و نگاهبانی قلدر آقاسی مأمور به توقف و دعاگویی گردیدند. روز حرکت موکب اقدس اوایل ماه مه که گرمای تهران شروع می نماید، کوچه های تهران با وجودی که هنوز صبح نشده مملو از خاشاک و کثافت بود. در یکی از خیابان‌های ممتاز معروف به علاءالدوله که از دو طرف اشجار و در وسط آن معبر وسیعی است و هر وقت موکب مبارک از امارت سلطنتی حرکت فرمایند باید از این خیابان عبور فرموده از شهر خارج شوند، لحاظا جمعیت غریبی بود. سقاها با کمال شوق به آب پاشی مشغول، فراشها با ترکه های دراز و شاطران با لباسان سرخ و کلاه های مخصوص و مزین به پرهای الوان و گرزهای نقره به دست از وسط خیابان روان و با نگاه‌های غضب‌آلود و فحش‌های زبده آبرین را دورباش گفته اذیت می‌کردند. گاهی ضربت ترکه‌های بلند فراشان شانه و گردن آبرین را مجروح می‌کرد. گاهی صدای مهیب شاطران با الفاظ پدر سوخته ها، قرمساق ها، دور شوید موجب هراس مردم می شد. از طرفی ناله جانسوز آبرین از ضرب ترکه، از سمتی فراشان غضب به مردم نهیب نموده و می گفتند ای بی غیرتان، اگر نمی خواهید که پایتان به فلک بسته و زیر چوب هلاکتان نمایم بروید گم شوید. در این هنگامه فقط زنهای مسلمان از اذیت معاف و در چادرها مستور و هلال صورت خودشان را در پشت روی بندها از نگاه حرام بیگانگان محفوظ داشته بی ترس و بیم عبور می کردند. چه می دانستند کسی بی احترامی و اذیت به آنها نمی کند، زیرا در قرآن مجید قدغن مؤکد است که جماعت نسوان را بی موجب شرعی اذیت ننمایید و محترم دارید.
در این اثنا شاطر سلیم به گوش رفیقش ابراهیم گفت: به جان خودت نگاه کن به این متقلب ریاکار. این را گفته یک تعظیم غرایی به یک نفر ملا که سوار الاغ سفید بود و جبه‌ای را بر سر کشیده بود نمود. آن ملای مقدس گویا به کلی مستغرق خیالات و عقاید روحانیت بود. مخصوصاً گوشهای خود را پیچیده و چشمها را بسته و لعنت به شیطان گویان می رفت که مبادا چشمش بر عمل شنیعی افتد و گوشش مزخرفات دنیای فانی بشنود یا احدی از کفار را ببیند. و چون رنگ سفید را علامت زهد و تقدس می دانند، تمام لباس آن مقدس از شلوار و جبه و غیره مثل برف سفید بود. یک نفر جوان خوش صورت که هم خادم و تلمیذ ایشان بود، دهنه الاغ را گرفته از جلو می رفت. تمام مردم با منتهای تواضع و تکریم نزدیک رفته دامن و لباس او را بوسه می دادند. این شخص پاک دامن که در حفظ قوانین شریعت مطهر اسلام معروف بود، سنش قریب 50 و ظاهراً زیاد پژمرده و افسرده به نظر می آمد. مؤمنین عموماً و طلاب خصوصاً لاغری و فرسودگی ملا را حمل بر کثرت عبادت و نماز خواندن شب و روز و غصه خوردن به حال مظلومین و مساکین می نمودند. چشمها گود افتاده، سرش تمام تراشیده، ریشش جوگندمی تا کمر رسیده و یک جلد قرآن خطی کوچک در چین شال کمر نصب نموده، اما از صورتش بیرحمی و سنگدلی هویدا بود. گاهی در چشمهایش برقی ظاهر و فوراً خاموش شده به همان سردی و بی حرکتی اول برمیگشت و با اینکه مقدس سوار بر الاغ بود و سر و گوشش را با جبه به قسمی پوشیده بود که اگر توپ می زدند نمی شنید، مع هذا متصل کلام علیکم السلام در جواب سلام علیکم عابرین با صدای بلند از مخرج ادا می نمود. وقتی که این جمعیت گذشت، شاطر سلیم به ابراهیم گفت: ای رفیق، کاش یک روز ولو 1 ساعت خداوند مرا شاه می کرد تا به این نشان می دادم که چه نطفه است. خدایا شکرت، پروردگارا، چرا میگذاری این بی مروت و بی رحم ها مسلمانان را این طور بفریبند و اسلام را پایمال نمایند؟ ابراهیم گفت: فرض می کنم که خدا آرزویت را برآورد و تو را یک روز شاه کرد، بگو چه می کنی؟ سلیم با کمال اوقات تلخی و چشم برافروخته گفت: چه می کنم؟ او را لخت می کنم و با همین گرز بر بدن او نشان می دهم که بفهمد تقسیم صدقه و مال الله به اشخاص لخت و گرسنه چطور است. ابراهیم، تو گمان می کنی بیجا عرض می کنم؟ خدا از من بیزار و روحم به عذاب جهنم گرفتار باشد اگر اغراقی در این صحبت هست. لکن کی گوش به شاطر فقیر می دهد؟ توکل من فقط به حضرت عباس پناه فقرا و حامی بیچارگان است.
ابراهیم گفت: رفیق، تا حالا درست گوش به صحبتهایت نکردم. از اول نقل کن، شاید بتوانم کاری برایت بکنم، چون که در اندرون شاه آشنا زیاد دارم. آسوده باش. هر دو شاطر رفیق روی سکوی درب یکی از خانه هایی که به خیابان باز می شد نشستند. شاطر سلیم آه سردی از دل پردرد کشیده شروع به گفتن سرگذشت خود نمود. ابراهیم، شما می دانید که پدر من حاجی ابراهیم تاجر دولتمند خداشناسی بود. نماز و روزه و آداب دین را با نهایت درستی به جا می آورد. اصول و فروع و قوانین شریعت مطهره را تقریباً تمام از حفظ می دانست. در سالی 5 دفعه خوانی فراهم می آورد و به تمام فقرا و مساکین غذا می داد. به عموم ساداتهم الله 10 مال خود را به دست خودش قسمت می نمود. خداوند متعال به پاداش خداشناسی او دولتش را 2 چندان و خانه اش را آبادان و پر از نعمت نمود. مرا که پسر یگانه او بودم، همین که به سن 18 رسیدم با دختر برادر همین امام جمعه ملعون فاطمه نام تزویج نمود. چون فاطمه بسیار بدگل بود، مادر بیچاره‌ام ابداً به این عروسی رضایت نداشت. برعکس لیلا نام دختر مشهدی کریم همسایه من که مادرم برای زوجیت من انتخاب نموده دختر خوشگلی بود، اما کی می توانست رأی پدرم را تغییر دهد؟ چون که وصلت با این خانواده را افتخار بزرگی می دانست. خلاصه فاطمه را به من دادند و عروسی شد. چون علاوه بر بدگلی بددل هم بود و به هیچ وجه نمی توانستم او را دوست بدارم، زندگی بر من تلخ شد. از ترس امام جمعه و عدم رضایت پدرم جرأت طلاق دادن یا زنی دیگر گرفتن نداشتم. قافیه را تنگ دیدم. تدبیری به خاطرم رسید که از ملاقات منحوسه فاطمه خود را نجات دهم. روزی به پدرم گفتم که آرزوی زیارت نجف و عزیمت کربلای معلا دارم. آقای امام جمعه هم به این مسافرت من صحه گزارده اذن دادند و من در تدارک سفر و مفارقت نموده نفس راحت کشیدم. شبی با خود خیال می کردم که از کربلا به مکه معظمه رفته حاجی شده به تهران مراجعت نمایم. آن وقت خلاصی از فاطمه و مواصلت با لیلا برایم سهل خواهد بود. چون که در مذهب ما مسلمانان تا 4 نفر زن به عقد دائمی می توان گرفت. خلاصه 2 سال در کربلا و مکه توقف نموده و ملقب به حاجی سلیم شده به تهران مراجعت نمودم. ولی ای کاش بر سر قبر پیغمبر مرده بودم و چنین رجعت نمی کردم. پدرم در غیاب من فوت شده و همین امام جمعه را که الان مانند شیطان از جلوی ما گذشت وصی خود قرار داده و در وصیت‌نامه مقرر داشته بود که اگر پسرم در این سفر به رحمت ایزدی پیوست، تمام هستی مرا به گرسنه‌ها و برهنه‌ها تقسیم نماید. صحبت شاطر سلیم که به اینجا رسید، بی اختیار مستغرق خیالات و بدبختی‌های خود گردیده و قلبش خفه و رشته صحبت رها شد. ابراهیم که حال پریشان رفیقش را ملاحظه نمود، او را تسلی داد و گفت: فکر مکن،
خدا کریم است، چرا اینطور صحبت می نمایی؟ سرگذشت را تمام کن. شاطر سلیم از نصیحت رفیقش تسکین یافته گفت: بلی، شاید سرنوشت من چنین بوده، اما رشته کلام به کجا رسید که از خاطرم رفت؟ به آنجا که پدرت امام جمعه را وصی خود گردانید. بلی، بعد از 4-5 ماه از فوت پدرم، امام جمعه مادر بیچاره‌ام را احضار و او را از وصیت پدرم و فوت من در مکه مطلع می سازد و می گوید به موجب وصیت شوهرت بعد از مهریه فاطمه که زن پسرت بوده، تمام دارایی او را باید در میان برهنگان و گرسنگان تقسیم نمایم. آنچه مادر بیچاره گریه و زاری می کند سودی نمی بخشد. بر سیه دل چه سود خواندن وعظ؟ نرود میخ آهنین در سنگ. خلاصه اموال و املاک پدرم را با امارات و مخلفات تماما می فروشد و متجاوز از 100,000 تومان وجه نقد تهیه می نماید. ابراهیم گفت: شما گمان دارید که این مبلغ را بر حسب وصیت پدر مرحومت بدون حیف و میل تقسیم نموده؟ شاطر سلیم به استهزا و تمسخر گفت: بلی، تمام را به گرسنه ها و برهنه ها داده. ابراهیم گفت: چگونه مبلغ به این گزافی را در این مدت قلیل می شود تقسیم نمود؟ شاطر سلیم جواب داد: بلی، جناب آقا تمام را شرعاً به موجب وصیت پدرم تقسیم کرد. الان تفصیل را به شما می گویم. می دانید که آقای امام زن و بچه خوشگل متعدد دارد. به هر یک از اینها 1 اشرفی از پول مرحوم پدرم می دهد و بعد از تقسیم اجازه پوشیدن لباسشان را داده تمام اشرفی ها را از این خانم های خوشگل و اطفال قشنگ پس می گیرد. 3 ماه تمام به این منوال شرعاً پول به اشخاص لخت و برهنه می دهد. آمدیم بر سر گرسنگان. هر روز بعد از ظهر امام می رود در حیاط دیگر که عده کثیری مرغ در اتاقی داشت. حکم به باز کردن درب اتاق نموده، مرغ هایی که تا آن وقت گرسنه مانده بودند از شدت جوع حمله به آقا می نمودند. آقا هم مقداری اشرفی با دانه مرغ ها مخلوط کرده بر زمین می ریخت و فوراً مشغول برچیدن می شد. مرغ ها دانه ها را و آقا اشرفی ها را برچیده به منزل خود می آید. ولی به این طریق تمام دارایی پدرم را شرعاً بین گرسنه ها و برهنه ها تقسیم نمود. ابراهیم خندیده گفت: متغلب موذی به چه حیله و تزویر پولها را بلعید؟ خب شما این مطلب را از کجا فهمیدید؟ و هنگام مراجعت از مکه فاطمه کجا بود؟ چرا نرفتید خدمت آقا دولت پدر را مطالبه کنید؟ و چرا به اعلی حضرت همایونی عارض نشدید؟ شاطر سلیم گفت: اولا که این مطالب من از روی صحت بوده و اغراقی ندارد. از لیلا دختر مشهدی کریم همسایه من که امام صیغه کرده است فهمیدم. ثانیاً بعد از ورود به تهران خدمت آقا رفته مطالبه اموال را هم نمودم. فرمودند خیلی افسوس دارم از این اشتباه کاری و اینکه شما نمرده اید و اینطور اتفاق افتاده است. معلوم است خواست خدا و سرنوشت تو چنین بوده. مرد مؤمن مسلمان باید در هر حال اطاعت امر الهی نماید و به تقدیرات راضی و شاکر باشد. ثالثاً زنم فاطمه را هم قبل از وقت برای پسرش عقد نموده که کابین مهریه او را تحلیل ببرد.
رابعاً به حضور اعلی حضرت عارض شدم. قریب 5 سال مرافعه رفتم. وجه قلیلی که از سفر مکه ذخیره داشتم به این راه خرج کردم، ثمر نکرد. خدا پدرت را بیامرزد. کی طرف امام جمعه را ول می کند طرف تو را بگیرد؟ یک کنیز قشنگ تقدیم اعلی حضرت نمود. مرافعه تمام شد. چیزی نمانده بود که خودم را هم گرفته حبس نمایند. مادر بیچاره هم از قصه و خیالات فوت شد. این پدر چه ها به سر ما از صداقت و حماقت خدا آورد. مطلب که به اینجا رسید، طاقت شاطر سلیم طاق شد. بنای گریه گذاشته، اشک از گوشه های چشمش جاری و غرق خیال شده، سر را پایین انداخته فکر میکرد. ابراهیم رفیقش از روی دلسوزی دست بر شانه او گذاشته تسلی میداد و میگفت: رفیق، از تقدیر بد گریز نیست، حمد خدا را به جا بیاور. دست توکل از دامان پیغمبر و اهل بیتش قطع مکن. مثل است مشهور: از جویی که آب رفته دوباره آب در او خواهد آمد. غصه کمتر خور که آب رفته باز آید به جو. در بین نصایح و مواعظ شاطر ابراهیم به ناگاه صدای ها و هو و غوغایی از منتهای خیابان بلند گردید. هر دو رفیق از جا جسته، گرزها را بر دوش گرفته به طرف اغتشاش دویدند. صدای یا علی، صلوات و قتل جهودها به لفظ واحد از جمعیت بلند و شنیده می شد.